خداوند انشاءالله ما را موفق کند به اینکه یک روزی بریم و در قدس نماز بخوانیم و مسلمان ها امیدوارم که روز قدس را بزرگ بشمارند و در همه ممالک اسلامی در روز قدس، در روز جمعه آخر ماه مبارک تظاهر کنند، مجالس داشته باشند، محافل داشته باشند، مسجد داشته باشند، در مساجد فریاد بزنند. وقتی 1 میلیارد جمعیت فریاد کرد، اسرائیل نمیتوند، از همون فریادش میترسد. از اولی که در این امور و در این نهضت وارد شدیم، یکی از مسائل مهم ما این بود که اسرائیل باید از بین برد. اسرائیل را قابل آدم نمیدونیم تا اینکه با او ربطی داشته باشیم. اگر اسرائیل انگشتش را به بحر محیط بزند نجس میشد.